خدای متعال اول کاری که با دشمنان خودش میکنه اینا رو مرعوب میکنه. به جان شما الان همه قدرت های دنیا از این حکومت شما مرعوب. این هارت و هورتا رو نگاه نکنید، صدای آمریکا و صدای اسرائیل و صدای فلان. اینا مرعوبن از جمهوری اسلامی، اینا مرعوبن از نیروهای مسلح ما، اینا مرعوبن از اون انسانهایی که وقتی یک اشاره امامشون میکنه چند صد هزار یا بیشتر ناگهان آمادگی خودشون رو برای میدانهای جهاد اعلام میکنن و تو خیابونها راه میفتن. اینا مرعوبن از ملتی که از مرگ نمیترسه. بابا توی میدانهای جنگ قضیه چیه مگر؟ قضیه مرگ دیگه مگر غیر از اینه؟ هر انسانی که از جان خودش نترسید نیرومند هست. یک تانک یک قدرت عظیمه، اما یک RPG به دست که از مرگ نترسد بر اون تانک فائق میاد، مگه غیر از اینه؟ حالا RPG کجا؟ تانک کجا؟ اما همین آدمی که یک RPG، یک نارنجک، یک نمیدونم وسیله نابود کننده داره، با اینکه این وسیلهش نسبت به اون تانک خیلی چیز ضعیفی است، وقتی از مرگ نترسد این از اون نیرومندتر میشه، این بر اون پیروز میشه. نمونه ایست که شما خودتونم دیدید دیگه.